خدا همیشه از اولیاء خودش کارهای سخت رو میخواد. در سوره آل عمران اشتباه نکنم، و اذ قالت الملائکه یا مریم ان الله اصطفاک و طهرک و اصطفاک علی نساء العالمین. اینجا خدا اشاره میکنه که حضرت مریم یک جایگاهی داره که در زمان خودشون برتری داشته نسبت به تمام زنان. خب این یک نکته داره. خب چرا باید ایشون همچین مقامی داشته باشه؟ ویژگی خاص حضرت مریم برای چی بوده؟ برای چی ایشون باید برترین زنان زمان خودش باشه؟ خدا همیشه از اولیاء خودش کارهای سخت رو میخواد. اینو عنایت داشته باشید. کارهای سخت از اولیاء خودش میخواد. حضرت مریم یه بار مکان شرقی، وقتی وارد مکان شرقی میشه اون درد زایمان میگیره ایشون رو، میگه قالت یا لیتنی متو، ای کاش من میمردم از این ننگ. چرا؟ چون هر آدم عادی نیستا، ایشون مریم پاک، مریم مقدس. برای یک کسی مثل حضرت مریم سخت‌ترین کار چیه؟ که ایشون باردار بشه. چطور؟ بدونی که مردی رو لمس کرده باشه. بعد خدا میگه پاشو برو بین مردم. یک بچه به بغل اومده، قاعدتا باید خودش دفاع کنی یا نه؟ حرف هم حق نداری بزنی. این آزمون حضرت مریمه. میگه و کنتو نسیم منسیا، ای کاش اصلا از یادها میرفتم، من چی برم بگم؟ حالا پس حضرت مریم دو تا جایگاه داره. یک، ایشون دامان پاکی دارد که از او نبوت زاده می شود. چه کسی؟ ماشیخ، مسیح، همان کس که یهودیان منتظرش هستن به عنوان چی؟ منجی از یک دامان پاک به دنیا میاد. دو، حضرت مریم اولین مبلغ حضرت مسیح. او باید حجت رو تمام کنه در مورد مسیح. ما چند تا روایت داریم آقا شیعه و سنی که در مورد حضرت زهرا سلام الله علیها نقل میشه. سیدت النساء العالمین، بخاری میگه، من نمیگم والله، به نقل از رسول الله، جلد 4 صفحه 209. این سیدت النساء اهل الجنه. خب آیا این اشتراک رو ما نباید آنم از لسان رسول الله، خب آیا نباید اینا کنار هم دیگه بگذاریم آدم یک نکته‌ای رو دریابه؟ این روایت شاید در بیش از 200 مصدر از اهل سنت آمده باشه. فاطمه تو بضعتون منی. یا جناب عایشه نقل میکنه که ما رأیت احدا من خلق الله اشبه برسول الله دینا من فاطمه. من کسی رو ندیدم در دین شبیه تر به رسول الله از فاطمه سلام الله. ابو نعیم و دیلمی هم میگن هر کس فاطمه رو اذیت بکنه چی؟ به اندازه تمام آسمان و زمین لعنت خدا بر او بود. چون خداوند رجس و پلیدی رو از آنها برطرف کرده و آنها را پاک گردانده، همانطور که طهرک مریم را پاک گردانده بود. سوره اختصاصی در مورد خودشون دارن که عبارت‌های اختصاصی داره. کوثر هیچ جا نداره. خب حالا سوال پیش میاد این حضرت زهرا چرا حالا خاص باشه؟ باید از دامن پاک او کثرت اولیاء الله شکل بگیره، حسنین، و باید اولین خطکشی باشه که مرز خیر و شر و حق و باطل و کفر و ایمان رو جدا کنه. تنها کسی که آن دم باید پشت در می آمد نه زبیر بود، نه سلمان بود، نه مقداد بود، نه امیرالمومنین علی علیه السلام بود و نه حسنین که کودک بودن. هیچ کس. فقط باید فاطمه سلام الله علیها پشت در تا حجت تا ابد تمام بشه.